غرق تو تباهی معلق بی فردا. من نشستم پشت عرابه مرگم، شلاقم از جنس آتیش، جاده ها پر از سرب از آهن اسبم. با درد که بی انتها شدیده یه بیراه تو جاده ها رمیده بود. دستمو کردم تو سیاهی، فهمیدم مرز بین دیدن و بلعیدن پدیده رو. تا بوفالوها گذشتن از کنارم، این بیراه های پر از سنگ و لاخ شکستن استخون چرخ عرابه رو، اما ادامه میداد اسب آهنی. لخت لخت جون، هوای کدر، زرد نور بعدمه، تنفس جرم، آبشار خون، روریه ی ترکیده ی زمین سرنگون. گذشت تا تالار اول، بازار پرچم آب و کارزار و خطر و تباهی. خوک و میدرید پوک و سخون مرده ها، زیر سم اسبم خورد میشد در کنار. خوک های سیر، دست ها رو جفت چشا، میریزن اشک سوگ بالا سر کشته ها. افسار کشیدم سرعتم شکم، شیهه رو شنیدن و زل زدن به من. حمله میکنن بهم، گیر میکنم تو شن، میزنم شلاق و میکنم هی عرابه در نمی یا فرو میرم بین شن. نزدیک شد خر و خر تا در اومد از تو چاله اسب آهنی به سمت تالار دوم. گله گرازای گنگ، همون تالار زندگی که با سای پر شد. نفس کشیدیم دالان جرم و راه و بست صخره، گله حاضره به حمله، گرازا دست بعد فریاد حرکت. میزنم به گرد راه تو خط صاف،